روز 5 ماه سال 2023 در یک مغازه فروش مساله ساختمانی در خیابان انگلیس نویای ویبورگ در قسمت شمالی شهر سنت پترزبورگ روسیه یک مهاجر تاجیک با کارد گلوی یک هموطن خود را بریده است. پایگاه خبری پترول پترزبورگ خبر داد که جبر دیده را در حالت وزنین در بیمارستان بستری کردند و حمله‌گر دستگیر شده است. بنا به اطلاع این نشریه روز 5 ماه به پلیس پترزبورگ درباره در داخل مغازه مساله ساختمانی در خیابان انگلیس از گلویش کارد خوردن یک مشتری خبر دادند. کارمندان پلیس به جای حادثه آمده یک شهروند 21 ساله تاجیکستان را با گلوی بریده پیدا کردند. جبر دیده را در حالت وزنین با ماشین یاری تعجیلی به بیمارستان بردند. پلیس در جای حادثه باعث گرم گمان بر شونده هموطن 27 ساله جبر دیده را دستگیر کرده است. معلوم شد که هر دو مهاجران تاجیک با مقصد کار به پترزبورگ آمدند. در رابطه با این حادثه بر اساس ماده 11 کودکس جنایتی روسیه با اتهام رساندن آسیب وزنین به سلامتی پرونده جنایتی گشوده گمان بر شونده را به حبس گرفتند و او بر اساس این بند قانون از 5 تا 8 سال زندان تهدید میکند. سبب مناقشه بین دو هموطن که به چنین عاقبت خونین آورد معلوم نیست.